أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. علامه طباطبایی رحمت الله علیه صاحب تفسیر المیزان نقل مونه که یک روز ما در وادی السلام قبرستان که در نجف واقع هسته در اون رفتم. برحال دمنی روایات هم هسته و بزرگان ایره تاکید مونه توصیه امیر مونه که ما در قبرستان بوری یک 10 منیت نیم گنټه تفکر کنی و مرده ها را توخ کنی، میت ها را قبر ها را کسته توخ کنی تا یک عبرتی حاصل شونه که انسان طرف از خود خو باید و طرف از خود خو توجه کنه و طرف گناه های خود توجه کنه. علامه طباطبایی رحمت الله علیه میگه که وقتی رفتم در قبرستان وادی السلام دیدم که یکی از خوبان در از قبرستان در میمت. خب گفتم سلام دعا کردم که چی علی خوبان و خوب کی بوده او را علامه بیان نکرده. برحال او هم از اهل دیل بوده و بزرگوار بوده. علامه طباطبایی رحمت الله علیه که چی ملاقات مونه مگه که آیا در قبرستان که آمدی یکو چیزم فهمیدی یا نه؟ گفت چرا؟ فهمیدم. رفتم و یک امون نفر مگه آقا مگه که ما رفتم یک قبر دیدم که شکافته بود، یعنی واز بود. از قبر کسته پرسان کردم که آیا ای قبر تو مثلا مار و گژدوم و اخرب و مختلف حیوانات و منی تو هسته؟ گفت نه، این قبر واز خودتو مینگرنی که منی قبر کسته یگو چیز نیسته. این مردم که مگه ای انسان ها که مگه منی قبر مار است اقرب است اینا صحیح نمگه. در حالی که مو روایات را میگرنی یا مثلا از بزرگان شنیده از علما شنیده که مار و اقرب خود منی قبر است برای بسیاری از انسان ها. لیکن قبر کست ای فرد را ایر مگه و ای فرد علامه طباطبایی مگه که درسته که منی قبر مار و گژدوم اینا نیه، لیکن انسان ها خودچی مار و گژدوم و اقرب و مختلف جانورار کسته که اعمال خو میره، یعنی ای اعمالی از مو شما هسته که مو دمنی قبر که مایی کد خود خو مار رم میری، کد خود خو اقرب رم میری، کد خود خو گژدوم رم میری، کد خود خو دیگه حیواناتی یا کیڑی مکوڑی وغیره که هر چی که انسان را ضرر میده مو اعمالی از مو هسته، اعمالی از مو. لذا زانی من قبر کسته ایر مگه که او شخصی که نیش زبان میزنه، او شخصی که کینه داره، او شخصی که بغض داره، او کسی که چغلخور است، او کسی که نیش زبان میزنه، خصوصا نیش زبان که میزنه انسان ها را، اونها کد خود خو کسته ای حیوانات گزنده را و حیوانات خطرناک را میره کد اعمال خو. خداوند متعال مور توفیق بده که مو شما صحیح عمل انجام بدی، حق مردم را نخری، خلاف مردم غیبت نکنی، چغلخوری کسته نکنی، نیش زبان کسته نکنی، نزنی، یعنی دلهای مردم را کسته شکسته نکنی. خداوند متعال مور توفیق بده. واقعا یک سفری خطرناک منتظر از مو شما هسته. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.